بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله صلی اللهم علیه و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، بینندگان بسیار عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. یکی از راه‌های سعادت رو در جلسات گذشته ذکر کردیم که داشتن ایمان و اعتقاد و باور صحیحی باشد. به معنی لا اله الا الله پرداختیم، به معنی محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پرداختیم. امروز در رابطه با شرایط لا اله الا الله صحبت می‌کنیم. یعنی زمانی این لا اله الا الله از ما پذیرفته است که دارای این شرایط باشد. اگر این شرایط رو نداشته باشد از ما پذیرفته نیست. این هست که ما باید این دقت رو بکنیم که این شرایط لا اله الا الله رو برآورده بکنیم. اگر لا اله الا الله رو ما کلیدی فرض بکنیم که دروازه بهشت و قفل بهشت به وسیله این کلید باز می شود، اون شرایط لا اله الا الله به معنای دندانه های اون کلید هستند، برجستگی های اون کلید هستند که تا یک کلید اون دندانه ها رو نداشته باشد و اون برجستگی ها رو نداشته باشد، درب قفل رو باز نمی کند. این هست که باید این دقت رو داشته باشیم که این شرایط لا اله الا الله رو برآورده بکنیم. نخستین شرطی که لا اله الا الله داره برای اینکه مورد پذیرش قرار بگیره این هست که ما ازش شناخت داشته باشیم، معنیش رو بدونیم، علم بهش داشته باشیم. الله متعال میفرماید فعلم انه لا اله الا الله، بدان که هیچ معبودی به جز الله متعال وجود ندارد. بدان یعنی اگر انسان در واقع معنی و مفهوم این کلمه رو ندونه و همینطوری تکرارش بکنه، این دیگه شرط لا اله الا الله برآورده نشده. باید بدونه که وقتی میگه لا اله الا الله یعنی تنها معبود به حقی که قابل پرستش و عبادت هست فقط الله متعال هست. حدیثی است از عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمود من مات و هو یعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه. کسی که بمیرد در حالی که میداند که هیچ معبودی، یعلم اومده در حدیث، میداند، علم دارد، شناخت دارد که هیچ معبود به حقی به جز الله متعال وجود ندارد، دخل الجنه، وارد بهشت می شود. اینجا تأکید روی این یعلمو هست که بداند، همونطوری که اونجا قرآن کریم میفرماید فعلم انه لا اله الا الله، بدان. در اینجا هم سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم تأکید دارد که در حالی بمیرد که میداند، یعلمو. پس علم به لا اله الا الله و معنی و مفهومش همونطوری که در جلسات گذشته ما ذکر کردیم لازم و ضروری است برای سعادت انسان، برای رسیدن به رستگاری انسان. نکته دومی که در رابطه با شرایط لا اله الا الله هست بعد از علم و شناخت به لا اله الا الله، یقین داشتن هست. ببینید یکی لا اله الا الله رو شاید بر زبان هم بگه، معنیش هم بدونه، اما بهش یقین نداشته باشد، باور نداشته باشد، قاطعیت درش نداشته باشد، این چنین ایمانی ازش پذیرفته نمی شود. و منافقین اینطوری بودن. منافقین زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم لا اله الا الله میگفتن، معنیش رو هم میدونستن، اما باور و یقین بر این مفهوم و بر این کلمه نداشتن. درنچه ایمانشون پذیرفته نیست. درنچه خداوند میگه فی الدرک الاسفل من النار. این منافقینی که به ظاهر لا اله الا الله میگن، برای انسان فریبی و برای مسلمان فریبی و به معنی و مفهوم لا اله الا الله باور و اعتقاد ندارن، جایشون در جهنم هست و ازشون پذیرفته نیست.
نباید درباره معنی لا اله شک و تردید داشته باشند، بلکه باید یقین و باور داشته باشه انسان مؤمن. این است که الله متعال می‌فرماید انما المؤمنون الذين آمنوا بالله و رسوله ثم لم يرتابوا. مؤمنانی که به الله و رسول ایمان داشته باشند بعد از اون لم یرتابوا، شک و تردیدی به این ایمان و یقینشون راه ندند. این خیلی مهم است. بعدش خدا میگه و جاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله اولئک هم الصادقون. ایمان به خدا و رسول دارن، در ایمان به خدا و رسولشون هیچ شک و تردیدی وجود ندارد و در راه خدا با جان و مالشون جهاد میکنن، اینها صادق و راستگو هستند. اینجا میبینیم که الله متعال برای صداقت اونها لم یرتابوا آورده، یعنی شک و تردیدی در ایمان و یقینشون وجود نداشته باشد. و اگر انسان لا اله الا الله بگه معنیش هم داشته باشه، اما در رابطه با مفهوم شک و تردید داشته باشه، ایمان و باور نداشته باشد، ازش پذیرفته نیست. به این خاطر در حدیث صحیح از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم وارد شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. یا رسول الله لا یلقى الله بهما عبد غیر شاک فیهما فیحجب عن الجنه. میگه هر کس با این دوتا کلمه شهادتین به ملاقات الله متعال بره در حالی که در معنی و مفهوم اینها شک و تردیدی وجود نداشته باشد، بهشت به رویش باز میشه و بهشت ازش حجاب و پرده نمیشود. پس در اینجا هم تأکید بر این هست که شک و تردید در ایمانش به لا اله الا الله نداشته باشد. این دو تا شرط، علم داشته باشد به معنی لا اله الا الله، باور و یقین داشته باشد بدون شک و تردید، و شرط سوم این هست که قبول بکند. در کنار این قبول بکند. چه بسا در میان مشرکین، در میان کفار افرادی وجود دارند که معنی لا اله الا الله رو میفهمند، حقانیتش رو هم باور دارند، میدونند که اسلام حق است، دین حق است، لا اله الا الله حق است، اما چیکار میکنند؟ عناد میکنند، لجبازی میکنند، قبولش نمیکنند. خب این هم ارزشی ندارد. در کنار علم داشتن، در کنار یقین و باور داشتن به لا اله الا الله، قبول کردن هم شرط است و اگر قبول نکنند در واقع ازشون پذیرفته نمی شود. و عرض کردم چه یهودیانی در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله حقانیت پیامبر رو می دونستند. خب بعضیا ایمان آوردن، بعضیا به خاطر لجاجت، به خاطر عناد، به خاطر اینکه موقعیتشون از دست ندن، جایگاهشون از دست ندن، قبول نکردن، در برابر دعوت ایستادن، مقاومت کردن. ازشون پذیرفته نیست. امروزه در خیلی از جاها بسیاری از مردم حق رو میدونند، اما به خاطر مصلحت، به خاطر منفعت، به خاطر لجاجت، به خاطر تعصبات بیجا در برابر حق میستن. خب این افراد ازشون پذیرفته نیست، ولو اینکه علم دارند، ولو اینکه باور و یقین دارند به حقانیت الله، به حقانیت پیامبر، اما در برابر دعوت میستن و ازشون پذیرفته نیست. و نکته چهارم این که تسلیم پروردگار باشند. یکی میگه من میگم لا اله الا الله، یقین هم دارم، باور هم دارم، قبول هم دارم، اما جواب سر بالا میدم، نماز نمیخونم، روزه نمیگیرم، این احکام انجام نمیدم، تسلیم دستورات خدا نیستم، این دستورات خدا به درد نمیخورند. خب چه این لا اله الا الله به دردش نمیخوره، چه این لا اله الا الله نمیتونه نجاتش بده. در نتیجه در کنار اینکه انسان علم داشته باشد، یقین داشته باشد، قبول هم بکند، باید انقیاد هم داشته باشد، تسلیم هم باشد در برابر دستورات پروردگار. حالا اشکال نداره، هر انسانی، هیچ کس معصوم نیست، میتونه در مسیر زندگیش دچار یک گناه، دو گناه، 100 گناه بشه، اما اینکه اصلا تسلیم نباشه، همه دستورات خدا رو کنار بریزه، ازش لا اله الا الله پذیرفته نیست. این است که الله متعال میفرماید و انیبوا الی ربکم و اسلموا له، به سوی پروردگارتون انابت و رجوع بکنید و اسلموا له، و تسلیم دستورات پروردگار باشید. و اصلا اسم اسلام رو وقتی که میگن اسلام، از همین هست. اسلام از اسلم و یسلم و اسلام یعنی تسلیم شدن.
یعنی منقاد بودن، یعنی فرمان بردار یا فرمان بردار بودن. این هست معنی اسلام. پس شرط چهارم این هست که انقیاد باشد. قرآن کریم می‌فرماید و من احسن دینا ممن اسلم وجهه لله و هو محسن. چه کسی دین زیباتر و قشنگتر از اون کسی که دارد که اسلم وجهه لله، چهره اش را تسلیم پروردگار بکند، خودش را تسلیم پروردگار بکند، و هو محسن، در حالی که نیکوکار هست. و من یسلم وجهه الی الله و هو محسن فقد استمسک بالعروة الوثقی. کسی که خودش رو تسلیم ذات پروردگار بکند در حالی که نیکوکار هست، اون متمسک به عروة الوثقی شده است، ریسمان محکم الهی چنگ زده. یعنی دین، یعنی اسلام، یعنی توحید و یکتا پرستی. و این هست که ما باید در کنار اینها منقاد و تسلیم هم باشیم. برای رسیدن به سعادت این شرایط لا اله الا الله رو رعایت بکنیم. و نکته دیگر صدق هست که انسان در پذیرش و قبول اینها صداقت داشته باشد. یعنی اون چه که بر زبان میگوید با اون چه که در قلبش وجود دارد موافقت وجود داشته باشد. اینطور نباشد که بر زبان لا اله الا الله بگه در قلبش چیزی دیگر باشد. و این است در وقت شدائد و سختی ها انسانهای مؤمن صداقتشون به نمایش گذاشته می شود و انسانهای منافق منحرف میشن. دعا بکنید الله متعال ما را نجات بده. الله متعال میفرماید که در این زمینه میفرماید احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا و هم لا یفتنون. آیا مردم فکر میکنند همینی که میگن ما ایمان آوردیم همینطوری رها میشن و آزمایش نمیشوند؟ ولقد فتن الذین من قبلهم، ما انسانهای گذشته رو آزمایش کردیم. فلیعلمن الله الذین صدقوا، الله متعال این گونه صادقان را میشناسد و لیعلمن الکاذبین، و دروغگویان را هم میشناسد و این گونه به بشریت معرفیشون میکند. در نتیجه باید صداقت وجود داشته باشد. در ایمانمون و در باورمون صادق باشیم. در صحیح بخاری و مسلم حدیثی است از معاذ بن جبل از نبی اکرم صلی الله علیه وسلم که پیامبر فرمود که ما من احد یشهد ان لا اله الا الله و ان محمدا عبده و رسوله صدقا من قلبه الا حرمه الله علی النار. هر کسی که لا اله الا الله و محمد رسول الله این شهادت را صدقاً صادقانه از قلبش بگوید، خدا آتش جهنم را برش حرام میکند. پس شرط دیگر لا اله الا الله برای اینکه ما رو به سعادت برسونه این است که درش صداقت داشته باشیم. و شرط ششمش اخلاص هست. اخلاص در همه چیز شرط هست. قرآن کریم میفرماید الا لله الدین الخالص، دین خالص از آن الله متعال است. و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین، به انسانها دستور داده نشده است مگر اینکه الله متعال رو خالصانه عبادت بکنند و دین الهی رو تنها برای او قرار بدند. پس در گفتن لا اله الا الله باید اخلاص داشته باشیم. نباید برای این بگیم که به مردم ما رو تعریف تمجید بکنند. نباید برای این بگوییم که به جایی برسیم، به پستی برسیم، به مقامی برسیم. نه، لا اله الا الله خالصانه برای ذات الله متعال و برای رسیدن به خوشنودی و سعادت در دنیا و آخرت یک انسان مؤمن لا اله الا الله میگوید. و در اون حدیث ابو هریره رضی الله تعالی عنه از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وارد شده که پیامبر فرمود که اسعد الناس بشفاعت یوم القیامه من قال لا اله الا الله خالصا من قلبه او نفسه. پیامبر فرمود خوشبختترین انسانی که شفاعت من پیامبر روز قیامت شامل حالش می شود کسی است که لا اله الا الله رو خالصانه از ته دل بگوید. این هست که شرط ششم این هست که انسان اخلاص داشته باشد، خالصانه لله فی الله در جهت خوشنودی الله متعال لا اله الا الله بگوید. و نکته هفتم و شرط هفتم لا اله الا الله این هست که انسان
محبت این کلمه رو داشته باشد، محبت دین در دلش باشد، محبت اسلام در دلش باشد، محبت آموزه های دینی در دلش باشند. و این از کجا معلوم میشه؟ این که از به دین عمل بکنه، به قرآن عمل بکنه، به سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم عمل بکنه. هر کجا دین یک جهت بود و منافع و مصالح شخص یک طرف بود و در اونجا شخص مصالح و منافع خودش رو قربان دین کرد، یعنی محبت دین در دلش هست، محبت خدا و رسول در دلش هست. اما اگر در اونجا مصالح و منافعش رو، دینش رو، اعتقادات رو، احکام اسلامی رو فدای منافع و مصالح خودش کرد، یعنی محبت دین در دل وجود ندارد و این شرط اساسی لا اله الا الله برآورد نشده است. پیامبر خدا صلی الله علیه وسلم در حدیث صحیح فرمودند که ثلاث من کن فیه وجد بهن حلاوة الایمان. هر کس هر کس سه خصلت درش وجود داشته باشد، حلاوت و شیرینی ایمان رو چشیده است. ان یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما. یکی این که خدا و رسول از چیزهای دیگر محبوب تر باشند. چطور محبوب تر باشند؟ عرض کردم مثلا پدرش رو خیلی دوست داره، اما اگر پدر دستور داد که خلاف انجام بده، کار معصیت و گناه بکنه، اینجا اگر دستور پدر رو پذیرفت، خب معلوم میشه پدرش از خدا و رسول بیشتر دوست داره. اما اگر دستور خدا و رسول رو پذیرفت و دستور پدر را که در جهت معصیت بود ترک کرد، خدا و رسول رو بیشتر دوست داره. پس این گونه انسان راحت میتونه در زندگی خودش رو محک بزنه. اگر از هوا و هوسش انسان همیشه پیروی میکنه، خب معلومه هوا و هوسش بیشتر دوست داره نسبت به خدا. اگر به خاطر پول حرام و حلال نمیشناسه، با آب و آتش میزنه و همه چیز رو قربانی میکنند، یعنی خدا و رسول رو دیگه کمتر دوست دارد در نسبت به پول و دنیا. و در ادامه حدیث پیامبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که و ان یحب المرء لا یحبه الا لله. هر کس دوست داره به خاطر الله متعال دوست داره. و ان یکره ان یعود فی الکفر بعد ما انقذه الله منه. و این که ناگوار میداند که به کفر برگردد بعد از اینکه خدا او رو ازش نجات داده. کما یکره ان یقذف فی النار. همون طوری که ناگوار و بد میدونه که در آتش انداخته شود. اینها نشانه های ایمان هستند. و بعضی هم در کنار این شرط کفر به طاغوت و نپذیرفتن طاغوت رو هم ذکر کردند. پس امیدوارم که ما این شرایط لا اله الا الله رو که علم هست، یقین هست، صداقت هست، اخلاص هست و محبت هست، این سری چیزها رو در دنیا رعایت بکنیم تا اینکه به سعادت دنیا و آخرت برسیم. از اینکه ما رو همراهی کردید از شما تشکر میکنم. تا جلسه دیگر و وقت دیگر، خدایا رو نگهدارتون و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.